بینندگان عزیز سلام. این خانواده‌ای که این داخلن به دلیل مشکلات مالی قادر به خرید یخچال نبودن. ما هم به نوبه خون یخچال خریداری کردیم تا بهشون کمک کنیم. یالا سلام. خوبی؟ خسته نبودی؟ صبح با کمی تاکسی خواستم که بیدارتون کنم یخچال آوردم سی تو یخچال خواهشی که بیرسه که من خوبه اصلا در تو خیلی خواهشی که نظر لطف انجام وظیفه ببین خوبه مشکلی نره هم دست دومه اوقات داخل حسابم پیل نشم که بخواستم یا صفر شب خرامسی تو حالا باز به هر حال شرمنده دارم. دست در نکنی ممنون واقعا دست در نکنی که میچه مای کنی چه میشکنه نارمی حالا باید برمش داخل لکمیت کنم. بیا ایرنه بیا ببینیش ایره یخچال رو داخل ولی حواست بود نزنی پهلیشه آروم رو داخل قدی بود یواش میشه میره ممنون یه ساعت به تا خود استراحت کنی یخچال بعد باز چی کردیش میبره
نیست بعدم برای بعدين انا داخل فروشگاه چیزی نمی‌رسیدم یه خوردم یه چیزی گلو کشیدم ممنون دست در نگه خود نیخری؟ نه دست چوی نیخرم خود بخواه فعلا علایده مثلا چی هیک تخمه علایده مثلا نفری بخیر شویه نفری صبحونه خریدم
چند وقت نبردیش کار درمانی؟ با او ما هفته دوبار با بودیش من هفته یه بار هم میده هزینه‌اش نمیری نه؟ نه با ای هفته بودیش حالا با یه خیلی صحبتی کنم جلسه بعدی بریمش هفته بعدی که من چند با خوش زن من چی بود هم پیش هزینهش آماده کنه اوست برش هزینه‌اش هم تو برین کارش کنم باش مثلا بیا نه نه بیا بزنم پشت ما چون این زبانه نمی ایروز داشته بردار رو داخلش بنا به سایت جعبه نه؟ تو جعبه این زبانه چیه؟ خب فعلا کار نریم ما برو هم باید صبح بینیم تو دست درمه داره گوهندم؟ خدا حافظ ها دست درمه